پیش از سقوط افغانستان توسط امارت اسلامی، شهروندان این کشور در بخش‌های مختلفی شاغل بودند. در کنار شغل‌های دیگر، کار در بخش هنر نیز جوانان زیادی را به سمت خود کشانده و آنان را وامی داشت تا در راه توسعه فرهنگی افغانستان گامی بردارند. داستان اما پس از حاکمیت امارت اسلامی بر افغانستان فرق کرد. افراد شغل‌های خود را در بیشتر بخش‌ها از دست دادند. طالبان مخالف هر گونه شغلی با تعریف هنر بودند. منطق اسلامی آنان هنرمندان را اجازه فعالیت نمیداد و این امر سبب شد تا افراد زیادی کار خویش را از دست دهند. سید حبیب الله اکبری هنرمندی است که پیش از فروپاشی حکومت 3 سال در بخش حکاکی و میناتوری فعالیت داشت. اعمال قوانین سختگیرانه از سوی طالبان و مخالفت آنان در برابر هنرمندان حبیب الله را واداشت تا راه مهاجرت را در پیش گرفته و از افغانستان بیرون شود. آقای حبیب الله گالری هنری اش را در بخش تصویر روی چوب، حکاکی و تصهیب راه اندازی کرده بود. اما حالا در پاکستان به سر میبرد و منتظر انتقال به کشور دومی است. آقای اکبری میگوید دوران جمهوریت بود شروع کرد. در اون وقت خوب بود، بازار خوب بود، مردم شغل داشتن، هزینه‌اش داشتن، فرصتش وقت می‌موندن برای کار هنری و مشتری خوب بود، تقاضا خوب بود. این هنرمند افغان بر این باور است هنر از سرمایه‌های فرهنگی کشورها به حساب می آید و مهیا نبودن زمینه فعالیت در این بخش محروم کردن کشور از توسعه فرهنگی است. میتونه فرهنگ کشور را نمایان کنه و نشان بده. از طریق هنر فقط میتونه فرهنگ کار را نشان بدیم. بدون فرهنگ نمیشه که بدون هنر که فرهنگ فهمید که یک کشور داره چه فرهنگی است، چه رسم و رواجی داره، چه عنعناتی داره، در چه بخش. با آنکه حبیب الله اکبری آثار فرهنگی فراوانی را خلق کرده بود، اما این چند عدد شمار اندکی از فعالیت‌های هنری وی است که با خود به پاکستان آورده است.